حس پرواز یعنی لحظه‌ای که زمین رو رها می‌کنی و یاد می‌گیری به خودت اعتماد کنی. جایی که باد تبدیل میشه به موسیقی آزادی و هر ثانیه‌اش یه یادآوریه از اینکه هیچ مرزی واقعی نیست جز اونایی که توی ذهنمونه. پرواز فقط بالا رفتن نیست، یه جور رها شدن از ترس، از محدودیت، از بایدها. همون لحظه‌ای که میفهمی دنیا خیلی بزرگتر از قدم‌های روزمرته. و حالا اون پایین شهری از دل صحرا برخاسته، دبی، جایی که رویاها مثل آسمون حد و مرز ندارن. از این بالا برج‌ها مثل ستاره‌هایی هستند که روی زمین افتادن و هر کدوم یادآوری میکنن که هیچ رویایی بزرگتر از اراده انسان نیست. دبی فقط یک شهر نیست، یه نماد از جسارت، از اینکه اگه بخوای میتونی از شن آسمون بسازی. و من از این بالا فقط یک چیز میفهمم: پرواز یعنی دیدن دنیا از زاویه‌ای که باورش زیباتره. هواپیما روی زمین تاکسی میکنه اما هنوز حس پرواز توی دلم زنده است. بیرون ترمینال شیشه‌ای دبی مثل آینده‌ای که از راه رسیده، پر از نور، حرکت و صدا. برج مراقبت اون بالا ایستاده مثل نگهبان آسمون، جایی که سفرها شروع میشن و رویاها ادامه پیدا میکنن. همه چیز اینجا یادآوری میکنه که جهان با اراده انسان شکل گرفته، از دل شن و گرما تا این نقطه پر از زندگی و پرواز. انگار دبی فقط مقصد نیست، خودش یک پرواز بی پایانه. هواپیمایی امارات یکی از بزرگترین بهره برداران بوئینگ 777 تو جهانه. این شرکت در حال حاضر بیش از 140 فروند از این مدل رو تو ناوگان خودش داره و همچنان ستون اصلی پروازهای دوربرد امارات محسوب میشه. طی سال 2025 این شرکت برنامه نوسازی گسترده‌ای را آغاز کرده که شامل بازطراحی کامل کابین هواپیما، اضافه شدن کلاس جدید پرمیوم اکونومی و بروزرسانی سیستم‌های سرگرمی و صرفه‌جویی در مصرف سوخت هستش. امارات همچنین آماده ورود نسل جدید بوئینگ 777 X هستش، هواپیمایی که قرار از سالهای آینده وارد ناوگان این شرکت هواپیمایی بشه و برد بیشتر و موتورهای کارآمدتر GE9X رو ارائه بده. این ارتقاها بخشی از استراتژی امارات برای حفظ جایگاه خود به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین ایرلاین‌های بین‌المللیه. بوئینگ 777 همچنین نقش کلیدی در اتصال دبی به بیش از 100 مقصد جهانی ایفا میکنه. ایرلاین امارات اولین فروند A350-900 خودش رو تو نوامبر 2024 دریافت کرد و با این هواپیما نسل جدیدی از راحتی، کارایی، فناوری در ناوگان خودش رو معرفی کرد. هواپیمای ایرباس A320 شرکت سعودی نقش کلیدی در ناوگان کوتاه‌برد و میانبرد این ایرلاین ایفا میکنه. با بیش از 37 فروند عملیاتی، این مدل ضمن بهره‌وری بالا خدمات دو کلاسه شامل بیزینس و اکونومی رو به مسافران داخلی و منطقه‌ای ارائه میده. فلای دبی با بهره‌گیری از یک ناوگان یک نوعی متشکل از بیش از 90 فروند هواپیمای بوئینگ 737 مکس و نسل قبلی 737-800 به بیش از 135 مقصد در 57 کشور وصل شده. این ایرلاین با تمرکز ویژه بر کارایی، شبکه‌ای گسترده و هزینه‌های عملیاتی بهینه جایگاه خودش رو به عنوان یکی از بازیگران مهم منطقه در حمل و نقل هوایی تثبیت کرده. ایرباس A380 بزرگترین هواپیمای مسافربری جهان، ستون اصلی ناوگان دوربرد اماراته. این ایرلاین بیش از 100 فروند از این مدل در اختیار داره و با بهره‌گیری از فناوری‌های پیشرفته تجربه پروازی متفاوت رو ارائه میده. A380 با دو طبقه کامل مسافربری شامل فرست کلاس با سویت‌های خصوصی و دوش‌های هوایی، بیزنس کلاس با صندلی‌های کاملا خوابیده و اکونومی با فضای مناسب برای راحتی پا. طراحی بالها و موتورهای چهارگانه باعث کاهش صدا و مصرف سوخت بهینه شده. این هواپیما در مسیرهای طولانی و شلوغ بین‌المللی قابلیت حمل مسافر و بار رو در حد بالاتری در اختیار داره و راحتی و ایمنی رو فراهم میکنه. A380 انتخاب شده توسط امارات نشان دهنده تعهد این ایرلاین به ارائه پروازهایی با تجربه بهتر و اتصال شهرها و قاره هاست. از لحظه تیکاف تا رسیدن به ارتفاع پرواز، A380 امارات نه فقط یک سفر بلکه تجربه کامل از تکنولوژی، راحتی و لوکس بودن رو به مسافران ارائه میده. اگر با این تایپ هواپیما پرواز داشتید از تجربه خودتون برامون توی کامنت ها بگید که ببینیم به چه صورتی هستش. هواپیمایی الجزیره اولین ایرلاین کم هزینه کویت با ناوگانی مدرن از هواپیماهای ایرباس A320 و A320neo به بیش از 60 مقصد در خاورمیانه، آسیای مرکزی، جنوب آسیا و اروپا پرواز میکنه. این ایرلاین از سال 2004 فعالیت خودش آغاز کرده و با ارائه خدمات با کیفیت و قیمت مناسب جایگاه ویژه‌ای در صنعت حمل و نقل هوایی داره. هواپیمایی ایر ایندیا پرچمدار حمل و نقل هوایی هند با ناوگانی شامل 33 فروند بوئینگ 787
787 دریم لاینر از جمله 26 فروند مدل 787-800 و 7 فروند 900 به بیش از 70 مقصد بین‌المللی پرواز میکنه. این ایرلاین در حال برنامه‌ریزی برای خرید 20 فروند دیگه از این مدل هواپیما به منظور تقویت ناوگان خودش هستش. شرکت هواپیمایی پلاس اولترا لینئاس ایریاس ایرلاین اسپانیایی که مقر اصلیش تو فرودگاه مادرید باراخاسه تو سال 2015 تأسیس شد و از اون زمان به عنوان یک ایرلاین تخصصی تو پروازهای میانقاره‌ای فعالیت میکنه. این شرکت با ناوگانی مدرن از هواپیماهای ایرباس A330 به مقاصدی تو آمریکای لاتین، اروپا و آفریقا پرواز میکنه. در راستای گسترش شبکه پروازی خودش، پلاس اولترا با شرکت ITA ایرویز همکاری کرده تا امکان دسترسی به مقاصدی مانند دبی رو فراهم کنه برای مسافران. این همکاری به مسافران این امکان رو میده که با یک بلیط از مادرید به دبی و دیگر مقاصد بین‌المللی سفر کنن. و اما ایرباس A320 دوست داشتنی ایران ایر خودمون، ستون ناوگان کوتاه‌برد و میانبرد کشور با طراحی مدرن و ظرفیت حدود 150 مسافری، مسیرهای داخلی و منطقه‌ای رو به طور امن و راحت پوشش میده. این هواپیما نمادی از قابلیت اطمینان و تجربه پرواز روان و کیفیت خدمات ایرلاین ملی ایران ایر هستش. موفق باشه. ویدیوی افگیکی امروزمون هم به پایان رسید. خیلی ممنون که با لایک و سابسکرایبتون من رو توی این زمینه ساپورت میکنید. من در زمینه گردشگری و هوانوردی ویدیو میسازم و خوشحالم که ساپورت و توجه شما رو دارم. به امید موفقیت ایران و ایرانی و به امید موفقیت هوانوردی و آینده هوانوردی در ایران. خدا نگهدارت.